دادستانی کل آذربایجان روز 2 فوریه سال 2024 خبر داد که درخواست دادستانی کل تاجیکستان در مورد به دوشنبه سپردن یوسفوف مامور اکراموویچ سال تولدش 1976 شهروند تاجیکستان را که به اشتراک غیر قانونی در علیه گروه‌های مسلح در قلمرو کشورهای دیگر ایمدار می شود قانع گرداند. بنا به اطلاع دادستانی مامور یوسفوف ماه ایول سال 2023 در قلمرو آذربایجان دستگیر شده تا بررسی پرونده استردادش 7 ماه باز در حبس قرار داشت. بر اساس پیمان 7 اکتبر سال 2002 امضا شده درباره کمک حقوقی و مناسبت‌های حقوقی عاید به پرونده‌های شهروندی، عائلوی و جنایتی در مورد استرداد عیبدار شونده قرار قبول کرده شد و او را با همراهی کنوای مخصوص خدمات زندان‌های وزارت عدلیه آذربایجان به دست مقامات صلاحیت‌دار تاجیکستان سپردند. گفته می شود در اطلاع دادستانی کل آذربایجان درباره اینکه مامور یوسفوف کی و در کجا در خود باکو و در دوشنبه به مقامات تاجیکستان سپردند در اطلاعیه معلومات داده نشده است. درباره اینکه آیا مامور یوسفوف از جانب مقامات تاجیکستان برای اشتراک در نزاع‌های مسلحانه در کدام کشور عیبدار می شود و چگونه به آذربایجان آمدنش نیز چیزی گفته نشده است، ولی مقامات تاجیکستان معمولا با چنین اتهام اشتراک غیر قانونی در علیه گروه‌های مسلح در قلمرو کشورهای دیگر به ضد آنها پرونده می‌کشند و تحت جستجو قرار می‌دهند که به عراق، سوریه و یا افغانستان رفته به صف گروه‌های افراطی و تروریستی به مثل داعش همراه می‌شوند. قبلا مقامات تاجیکستان گفته بودند که در عموم در سال‌های اخیر بیش از 2000 شهروندان تاجیکستان اساساً هنگام در مهاجرت کاری در روسیه قرار داشتنشان به دام فریب مبلغان گروه‌های به نام جهادی افتاده، برخی حتی خانه‌خیز با همه اهل خانواده‌هایشان به خاور میانه اساساً به سوریه و عراق یا افغانستان رفته به صف گروه‌های جنگجوی به مثل داعش پیوستند. به حساب مقامات امنیتی تاجیکستان تقریباً 400 تن از جنگجویان تاجیک در جریان سرکوب نیروهای داعش در عراق و سوریه کشته شده، بیش از 400 زن و کودکان آنها در آن دو کشور به اسارت افتادند. مقامات تاجیکستان توانستند تقریباً 200 کودک تاجیک را به وطن برگردانند، ولی بازم حدود 200 زن و کودک دیگر تاجیک در اردوگاه‌ها و زندان‌های سوریه و عراق باقی میمانند.